انشاءالله به خواست خداوند متعال دومین جلسه از مباحث مربوط به شادکامی را خدمت شما تقدیم خواهیم کرد. اگر خاطر شریفتون باشه در جلسه قبل عرض کردیم که شادکامی چند مؤلفه داره. در دیدگاه روانشناسان 3 مؤلفه ای بود، ولی به نظر میرسه که در مطالعات اسلامی شادکامی 2 مؤلفه اساسی داره. یکی مسئله نشاط هست و دیگری هم مسئله رضامندی. در مورد نشاط تا اون مقداری که وقت اجازه میداد رؤوس مطالب بیان شد. بحث بعدی که اینجا بهش میپردازیم اون مؤلفه یا رکن دوم شادکامی است که رضامندی نام داره. در باره رضامندی چند نکته را باید پیش از هر چیز یادآوری کنیم. من اول نمودار کلی بحث را خدمت شما عرض بکنم که بعد اول یا رکن اول شادکامی نشاط هست که در اون به اصطلاح مستطیل بالا میبینید. اون رو در موردش بحث کردیم، لذا کمرنگ شما مشاهده میکنید. مسئله بعدی رضامندی است که این رضامندی البته خودش باز زیر مجموعه هایی داره. رضایت از زندگی، این که من راضی باشم از زندگی خودم، این یک مسئله کلی است. این مسئله کلی را باید یه مقدار عینی بکنیم یعنی بیاریم در شرایط زندگی و روی هوا در موردش بحث نکنیم. وقتی که این گونه بنا را بگذاریم، شما میبینید که زندگی ما انسان ها از یک منظر به 2 دوره تقسیم میشود، به 2 بخش مهم تقسیم میشود. بخشی از زندگی ما را رخدادهای زندگی ما انسان ها تشکیل میدهند. رخداد یعنی چی؟ یعنی اون حوادثی که در زندگی من و شما پیش میآید، اینها رو بهشون میگیم رخداد. و بخش دیگری از زندگی ما انسان‌ها را قوانین زندگی تشکیل می‌دهند که یک سری قوانینی وجود داره. ما نسبت به اون قوانین باید اطاعت پذیر باشیم و اونها را انجام بدیم. حالا شما در هر مجموعه از کنم که تفکر و دین باشید، این مسئله در موردش صدق میکنه. قوانینی وجود دارد و یک سری حوادث. این کاری به مسلمان و غیر مسلمان، اصلا معتقد به خدا و ملحد نداره. همه انسان ها این قانون در موردشون صدق میکنه. خود رخدادها 2 قسم میشوند. رخدادهایی که در زندگی ما به وجود میان یا خوشایندن یا ناخوشایند هستند. به تعبیر امیرالمومنین علیه السلام حضرت میفرمایند که الدهر یومان، روزگار ما انسان ها 2 روزه، یعنی 2 بخشه، یوم لک و یوم، به قول کسی میگفت یوم لک لک، یوم لک و یوم علیک، یعنی بخشی از روزگار به نفع ماست، بخشی هم به زیان ماست. همونی که ما الان در ادبیات امروز بهش میگیم خوشایند یا ناخوشایند. خب این هم از این بخش. و اما قوانین هم خودشون به قوانین باید و نباید تقسیم میشوند. اگر مجموعه زندگی را با این نگاه به این 4 بخش تقسیم کنیم، وقتی که من و شما سخن از رضامندی میگوییم باید تکلیف اون رو در این 4 بخش روشن بکنیم. رضامندی بحثی در خلأ نیست که نسبت به اون یک تصور کلی داشته باشیم. باید روی زمین در موردش بحث بکنیم. رضایت از زندگی از این منظر تقسیم به 4 تا زیر مجموعه میشه. در هر کدام از این 4 بخش اگر من و شما به درستی عمل کنیم، رضایت از زندگی به دست می آید و اگر درست عمل نکنیم، رضایت از زندگی به دست نمی آید. لذا در ادامه مباحث ما انشالله روی همین حوزه ها خواهیم رفت و بحث خواهیم کرد که اساساً در به اصطلاح رخدادهای زندگی چه باید کرد و در قوانین و نسبت به قوانین حاکمه بر زندگی که بایدها و نبایدهایی هستند، اونها رو باید چی کار کرد، چه دیدی باید نسبت به اونها داشت تا انسان به اون رضایت از زندگی در مجموع به اصطلاح دست پیدا بکنه. خب این
اون نمای کلی از بحث رضامندی است. بنابراین وقتی که صحبت از رضایت از زندگی میشه، ما شعار نمیخوایم بدیم و تو خلأ نمیخوایم حرف بزنیم. همینطوری که وقتی صحبت از شادکامی کردیم، اون را هم نمیخوایم شعار بدیم. اومدیم ریز کردیم، گفتیم شادکامی بخش نشاط داره که هیجان هاست، بخش شناختی داره که رضامندی است. جالبه بدونید این بخش رضامندی همونطوری که عرض کردیم محور شناخت درش خیلی موثره. یعنی عنصر اساسی در رضایت از زندگی مسئله شناخت درست هست. اگر ما شناخت هامون و نوع تفکرمون نسبت به این بخش هایی که عرض کردیم یک شناخت و تفکر درست و منطقی باشد، رضایت از زندگی حاصل خواهد شد و الا سخن از رضایت از زندگی امر بیهوده‌ای خواهد بود. همونطوری که به درستی دانشمندان مسئله شناخت را محور رضایت از زندگی دونستن، در مجموعه مطالعات اسلامی هم همین به دست میاد. ما بریم سراغ بحث رضامندی در رخدادها. گفتیم رخدادهای زندگی هم به دو بخش تقسیم میشوند، یکی بحث خوشایند و دیگری هم بحث ناخوشایندها. خب رضامندی در خوشایند را در مورد صحبت کن. ببینید احساس نارضایتی از زندگی در این بحث خوشایندها معلول احساس محرومیت در زندگی است. اگر من احساس بکنم که در زندگی محروم هستم، ندار هستم، چیزی در بساط ندارم، احساس فقر و محرومیت بکنم در زندگی، این موجب احساس نارضایتی از زندگی میشه. چون رضامندی در حقیقت معلول احساس برخورداری ما در زندگی است. من اگر احساس بکنم که محروم هستم و هیچ چیزی در زندگی ندارم، اون موقع است که نارضایتی از زندگی برای من رخ خواهد داد. در حقیقت ناکامی در بعد مالی یا دارایی، هر چی میخواید اسمشو بگذارید، اینها اگر به وجود بیاد، یا به تعبیر دیگر اگر من احساس بکنم که ناکام هستم، چون گاهی از وقتا واقعا ما محرومیت مالی نداریم، احساس میکنیم که حالا یه بحث دقیقی داره، شاید بهش برسیم مطرح بکنیم، این احساس نارضایتی از زندگی رو به وجود میاره. خب اگر چنین است، توی این بخش در خوشایندها، ببینید بحثمون در حوزه خوشایندهاست تا نه ناخوشایندها. تو بلاها و گرفتاری ها نیستیم، الان در حوزه خوشایندهای زندگیمون هستیم. اگر در همون حال خوشایند هم احساس محرومیت داشته باشیم، ناراضی خواهیم شد از زندگی خودمون. بنابراین اون چیزی که رضامندی را در زندگی ما انسان ها به وجود می آورد، درک داشته های زندگی است. متشکرم. درک داشته هاست. ببینید اگر احساس محرومیت نارضایتی می آورد، داشته های زندگی رو اگر درک بکنیم که چی داریم توی زندگیمون، دارایی های خودمون را بفهمیم چی هستن، این درک دارایی ها منجر خواهد شد به رضامندی در زندگی. ما مخصوصا، حالا یه مقداری بعداً شاید روشن‌تر بشه، مخصوصا درباره اهل ایمان این را داریم که اهل ایمان زندگی دنیویشون هیچگاه خالی از نعمت‌ها نیست، همواره چیزهایی برای بالیدن دارن، منتها اینکه جنسش چی هست بعداً در موردش صحبت میکنیم. لذا وجود، خواهش میکنم به این جمله دقت کنید، وجود داشته ها احساس رضایت از زندگی نمی آورد، درک داشته هاست که احساس رضایت از زندگی می آورد. لذا ممکن است که شما خیلیتون شاید مثلا با دانش آموزا یا کسایی که در خود دارید میبینید مثلا فلان دانش آموز استعداد بسیار زیادی داره، اما اگر این دانش آموزی که استعداد داره مثلا بشه دانشجوی صنعتی شریف هم بشه، اگر خودش نداند که این استعداد را دارد، آیا به درد او خواهد خورد؟ پس ببینید صرف وجود یک داشته برای ما انسان ها کفایت نمی کند، درک اون داشته برای ما خیلی مهم است. اگر این کار اتفاق افتاد، یعنی ما تونستیم به توانمندی درک داشته های زندگیمون دسترسی پیدا بکنیم، پشت بند او احساس رضایت از زندگی هم به وجود خواهد اومد. چون احساس میکنیم برخورداریم، انسانی که احساس برخورداری میکنه رضایت از زندگی هم پیدا خواهد کرد. اما سروران من، یکی از مشکلاتی که ما انسان ها داریم
این است که آگاه از طیف داشته ها نیستیم. داشته های انسان ها چی است؟ ما انسان را در موردش داریم صحبت میکنیم. این خیلی نکته مهمیه. اگر من از شما بپرسم که پایین ترین سطح موجودات جماد هستن، یک جماد خوشبخت برای خوشبخت شدن به چی نیاز داره؟ مثلا لعل بدخشان به چی نیاز داره؟ این که مثلا یک سنگ گران قیمت باشه، همین کفایت میکنه. اگر از شما سوال کنم که یک نبات خوشبخت چه نباتیه؟ میگیم که هوای خوبی داشته باشه، آب خوبی داشته باشه، یک باغبان خوبی هم از اون مثلا نگهبانی بکنه، درسته؟ آب خوب، هوای خوب، خاک خوب، باغبان خوب. اگر مجموعه این شرایط باشه، این نبات یک نبات خوشبخت است. سوال: آیا وقتی که شما مقایسه کنید داشته های جماد را با داشته های نبات یکسان هستند؟ یا داشته های هر موجودی متناسب با خودش متفاوت میشه؟ یک قدم بالاتر حیوانات قرار دارن. آیا همون داشته هایی که نبات داشت اگر حیوان داشته باشد یه حیوان خوشبختیه؟ نه، حیوان یه چیزی فراتر از نبات و گیاهان است. حرکت هم میتونه بکنه، اما اگر یه حیوان همه اونها رو بهش بدن 4 دست و پاش لای خاک بکنن، بگن تکون نخور از جات، به این شما میگید حیوان خوشبخت؟ توتی خوشبخت اون نیست که تو قفسه، اونیه که توی جنگله، توی طبیعت داره سیر میکنه. پس ببینید داشته های لازم برای خوشبختی جماد با نبات فرق میکنه و نبات با حیوان فرق میکنه، چون اینا ماهیت هاشون متفاوتن. حالا داشته های لازم برای خوشبختی و احساس رضایت از زندگی انسان با کدام یکی از اینها تطبیق میکنه؟ این یکی از چالش های بزرگی هست که ما در زندگیمون باش روبرو هستیم. ما خیلی هنر بکنیم و مرد باشیم، داشته هامون رو در سطح داشته های حیوانی تعریف کردیم و این یکی از نقاط بزرگ اشتباه ماست در طول زندگی.